چه غریبانه دلم میخواهد مادرم باز در آن مطبخ سرد دیگ را بار کند، کوره پر قوق بسازد و سرش خاکستر صندلی داغ شود. روبرویم بنشیند و یکی قصه تکراری خواهد، قصه دیو و پری، قصه بزرگ چیری و کلاس خط را باز تکرار کند. پدرم برگردد، در را باز کند و صمیمانه سلامش بکنم. پدرم خواهرک کوچک من را ناز دهد، دست بر جیب برد، 4 مغزی بکشد، 4 مغزش بکند، 4 تقسیم کند. مادرم لبخندی با همه لطف به لب آرد و تقدیم کند، با غبار نفسش با انگشت روی یک شیشه یخ بسته ز بیرون گل تقسیم کند. خواهرم برخیزد، بر سر صندلی کوچک ما سفره هموار کند، عطر بریان شده سیر بپیچد همه جا، خانه را بوی خوشی گرم کند. خنده های پدرم نان ککک شده را نه کند. چه سودانه دلم میخواهد باز آن نقل و نبات، باز آن عید و برات، باز یلدا و گل شمع کنار. مادرم صندوق خود را باز کند، بگذارد وسط سفره یلدا شب ما کاسه آشیدار آب ریزد و انار و بخواند بیساز برگ گلدان انار، برگ گلدان انار. و من و خواهرکم در کف دست یکی دیگر خود نقش‌های کج و پیچی بکشیم. گاه او ناز کند، گاه من قهر کنم، گاه حرفی بزنیم، گاه هم جنگ کنیم، دست و پا را همه با رنگ حنا رنگ کنیم. گر تو سیمای مرا نقش دهی و من آوای تو را، زندگی می شود از رنگ من و عطر تو رنگ دیگر. زندگی می شود از رنگ من و عطر تو رنگ دیگر. غم دیگر کوچ کند، مطرب باید و زدد ساز دیگر، شهر هم مست و آهنگ دیگر. خیز امشب شب یلداست، خیز امشب شب یلداست، دمی ساز کنیم، خنده آغاز کنیم.